با درود خدمت بینندگان عزیز کانال فارسی توب. در این ویدیو با خلاصه فیلم ترسناک خدازدایی همراه شما هستیم. امیدواریم تا پایان با ما همراه باشید. داستان با پدر پیتر ویلیام در یک کلیسا شروع میشه که دکتری ترسیده نزد او میاد و میگه که دخترش بسیار بیمار است، تو باید با من بیای. پیتر ویلیام با او میره، جایی که دختری به نام ماگلی وجود داره که پدر او را از قبل میشناسه، زیرا قبلا او در کلیسا کار میکرد، اما اکنون او توسط شیطان تسخیر شده است. پیتر ویلیام میخواد با انجام جنگیری بر روی او مشکل رو برطرف کنه، بنابراین او به شریک زندگی خود زنگ میزنه، اما شریک زندگیش میگه تا زمانی که من نیام جنگیری رو روی او انجام نده. اما پدر پیتر ویلیام زمان زیادی نداره، بنابراین دوربین رو تنظیم میکنه و سپس شروع به فیلمبرداری از جنگیری از او میکنه. پس از اجرای جنگیری شیطان از او خارج میشه، اما شیطان وارد بدن پدر پیتر ویلیام میشه. 18 سال بعد جایی که پدر پیتر ویلیام نشان داده میشه که در حال توزیع غذا بین فقرا است و سپس یک خانم نزد او میاد و میگه که پسرم خیلی مریض است. پدر پیتر ویلیام با او میره. او وضعیت پسر رو بسیار بد میبینه، به همین دلیل بر آن آب مقدس میریزه، اما هیچ عکس‌العملی در این کودک وجود نداره که از آن بفهمند که او توسط هیچ شیطانی تسخیر نشده است. این کودک واقعاً بیمار است، بنابراین پدر پیتر ویلیام او را بر می‌داره و به بیمارستان میبره، جایی که دکتر و پرستار او را چک میکنند و به او میگن که کودک بسیار بیمار است، اما ما داروها و انواع مناسبی برای درمان او نداریم. بسیاری از کودکان قبلا مرده اند. پدر از این بابت نگران است، به همین دلیل از خدا میخواد که بچه ها رو نجات بده. سپس همان دکتری که 18 سال پیش آمد و پیتر ویلیام رو پیش ماگلی برد به سراغ آنها میاد. او میگه که 4 بچه روز شنبه مردند. پدر پیتر ویلیام میگه که من در همه اینها مقصرم، اینها مجازات من است. در واقع پدر پیتر به خاطر اتفاقی که 18 سال پیش از امروز برای ماگلی افتاد احساس گناه میکنه، بنابراین نزد کشیش ارشد کلیسا میره و به او میگه که 18 سال پیش مرتکب گناهی شده است که من هرگز در مورد آن به کسی نگفتم. من هرگز جرأت این را نداشتم که به کسی بگم و اکنون او فیلم ضبط شده رو داره، کاری که 18 سال پیش از امروز انجام داد. او میخواد آن را به کشیش بده، اما جرأتش رو نداره. سپس نوار ویدیویی رو پس میگیره. کشیش هایی که اینجا هستند مقداری پول به پیتر ویلیام میدن تا بتونه بچه ها رو درمان کنه. با این پول برای بچه ها دارو و جیره میاره. هر اتفاقی که 18 سال پیش در قلب پیتر افتاد امروز هم درد داره، به همین دلیل است که او از خدا طلب بخشش میکنه. سپس فریاد کسی رو میشنوه. وقتی به داخل کلیسا میره میبینه که مجسمه عیسی مسیح از جای خود غیب شده است. بعد کاملا توسط شیطان تسخیر میشه و سپس به او حمله میکنه. بعد از لحظه ای چشمانش باز میشه. در واقع معلوم میشه که خواب بدی دیده است. حالا قبل از این که پیتر بتونه آن را بفهمه از زندان با او تماس میگیرن و رئیس زندان به او میگه که یک زندانی اینجاست که وضعیتش بسیار بدتر است. رئیس زندان میگه او به دکتر نیاز نداره، بلکه به کشیش نیاز داره. بعد از این صبح روز بعد با یک کشیش و دکتر به زندان میرسند که در آنجا یک دختر وجود داره که تحت کنترل شیطان قرار گرفته است و این دختر به همان شکل دست و پا میزنه مانند این که 18 سال پیش ماگلی در حال دست و پا زدن بود. آنها به آنجا میرند تا او را ببینند، اما به سرعت از آن سیل خارج میشند و در همین حین آن دختر با صدای بلند فریاد میزنه که همه گوشهایشان را بسته میکنند. در این لحظه پدر پیتر ویلیام بیرون میاد. ماگلی به پدر پیتر میگه که دختری که در داخل زندان است دختر شما و من است، جایی که ماگلی همراه اوست 18 سال پیش زمانی که پدر پیتر ویلیام شیطان رو از ماگلی اخراج کرد. شیطان در واقع درون بدن پدر پیتر وارد شد
بعد از آن او کاملا کنترل خود را از دست داد و با وجود اینکه نمیخواست به دلیل کنترل شیطان با ماگلی رابطه برقرار کرد که منجر به دنیا اومدن دخترش شد. ماگلی به پیتر میگه که شما باید دخترمون رو نجات بدین و بعد پیتر تصمیم میگیره که با هر قیمتی که شده دخترش رو نجات بده. بنابراین او با کشیش ملاقات میکنه، اما به او نمیگه که آن دختر اوست. همچنین با همان همکاری که در ابتدای این داستان تماس گرفته بود تا با او ملاقات کنه و به همراه او تجربه جنگیری رو تجربه کنه. در واقع او معلم پیتر است و حالا به او میگه که باید یک دختر رو نجات بدیم، اما او به معلم خود نمیگه که آن دختر اوست. او همچنین نمیخواد کسی رو درباره این موضوع مطلع کنه و حتی فیلم ویدیویی رو که شب قبل یعنی 18 سال پیش ضبط کرده بود که شامل همه ارتباطی بود که بین او و ماگلی بوده است رو نیز سوزانده بود. او به معلمش میگه که مسیح در رویاهای من آمده و منو مورد حمله قرار میده. معلم پیتر ویلیام به او میگه که شیطان بر شما حمله میکنه. او میخواد که کنترل کنه، در حالی که ما درون کلیسا نشان داده میشیم، جایی که یک زندانی به طور کامل تحت تأثیر شیطان قرار میگیره و وارد اتاقی میشه که کودکان کوچک در آنجا هستند. پیش از این که او به کودکان حمله کنه، ماگلی به او حمله میکنه و با صدای فریاد او پیتر و معلمش هر دو باخبر میشند. آنها میبینند که زندانی به طور کامل بر زندان حاکم است و هر دو اینجا مانترهای مقدس رو تلقین میکنند، یعنی آنها رو از او به خوبی بیرون میآورند. اما کودکانی که انقلابی اند بسیار میترسند. آنها به ندرت مبتلا به بیماری میشن، زیرا شیاطینی که در اینجا آمده اند بر روی این کودکان تأثیر گذاشته اند و صبح بعد نشون میده که پیتر ویلیام با معلمش به همان زندان میرند که دختر او در آنجاست که تحت تأثیر کامل شیطان است و پیش از این که او به او حمله کنه او را جنگیری میکنه که به او درک شیطان درونی او را میده. بنابراین او بسیار خوب عمل میکنه، اما این دو جنگیری خود را شروع میکنند که خشم شیطان رو به داخل پیتر ویلیام میاره و او با حمله به معلم پیتر ویلیام او را زخمی میکنه. اینجا دکتر با تزریق آنها را بیهوش میکنه و حالا پیتر ویلیام و معلمش هر دو برای آماده شدن برای انجام جنگیری که به داخل دختر پیتر ویلیام میاد، همانطور که معلم به او میگه که باید قبل از انجام این جنگیری قلب خود را پاک کنند. اگه ترس درونشان بیاد یا گیج بشن، شیطان بیشتر قدرتمندتر خواهد شد. پس از آن جنگیری رو شروع می کنند. پدر پیتر ویلیام برای دیدار با ماگلی بیرون میره و به او میگه که از 18 سال پیش آنچه اتفاق افتاد یک اشتباه بزرگ بود، چون من از قبل به تو علاقه داشتم و شیطان از این فرصت استفاده کرد و همه کارهایی رو کرد که من هرگز نمیخواستم. بعد از آن پدر پیتر ویلیام با معلم و دکترش به همان زندان میرن که دخترش در آنجاست، اما قبل از این که بتونن به او برسند نور روشن میشه و به سمت اتاق کنترل دکتر میره. در همین حین یک دختر به طرف او میاد که کاملا تحت تسخیر شیطان است و با حمله به دکتر او را زخمی میکنه. با شنیدن فریاد واکنش دکتر، پیتر ویلیام و معلمش وارد میشن. آنها میبینند که حالت دکتر بسیار بد است و او آخرین نفس خود را میکشه. دکتر به پیتر ویلیام میگه که باید از اینجا برن و در همین حال بسیاری از زندانیان این زندان وارد میشند که همه تحت تسخیر شیطان هستند. سپس آنها هر دو شروع به اجرای جنگیری میکنند و در لحظه بعد پدر پیتر ویلیام با معلمش یک شیطان رو میبینند که با دیدن آنها میترسند و شیطان با افزایش ترس آنها قدرتمندتر میشه و به آنها حمله کرده و آنها رو زخمی میکنه. اما قبل از این که بتونه آنها رو بکشه، پدر پیتر ویلیام با معلمش از آنجا فرار میکنند. دختر پدر پیتر ویلیام به نمایش گذاشته میشه که کاملا تحت تاثیر شیطان است و او آنها رو درون آشپزخانه نجات میده و در واقع او آنها رو از بار سنگین شیطانی که بر آنها است نجات میده. پدر پیتر مجبور است که گناه خود را اعتراف کنه. او توضیح میده که 18 سال پیش چه اتفاقی افتاده بود که پس از شنیدن آن معلمش میگه که جنگیری شما بر روی هیچ شیطانی کار نمیکنه.
پیتر ویلیام میگه که اگه جنگیری من نتیجه نمیده باید از شما نتیجه بده. سپس معلمش توضیح میده که چند سال پیش من با شیطان معامله کردم و پس از آن همه توانایی هایم رو از دست دادم، اما شما این اشتباه رو هرگز انجام ندین. پس از آن معلم پیتر میمیره. حالا سایر افراد هم وارد میشن که همه آنها تحت تاثیر شیطان هستند. پیتر برای نجات خود در اتاق دیگر خودش را بسته و یک ویدیویی از تمام گناهانش رو با تلفن خود ضبط میکنه. بعد از ضبط ویدیو او آن را به کشیش اعظم کلیسا میفرسته و درب رو باز میکنه که همه شیاطین اونجا هستند. او دیگه هیچ ترسی در دلش نداره و از زندگی خود بیزار است. او شروع به اجرای جنگیری میکنه و همه شیاطین رو به زمین میاندازه. آنها همه به کنترل او در میان و همه آنها بسیار ضعیف میشن. اما زمانی که دختر پیتر ویلیام که تحت تاثیر شیطان است از پشت به او حمله میکنه و پدر پیتر بیهوش میشه. وقتی پدر پیتر ویلیام بیدار میشه میبینه که به زنجیرهایی بسته شده است. همه آنها که تحت تاثیر شیطان قرار گرفتند جلو او ایستادند و دخترش هم کاملا تحت تسخیر شیطان است. بعد پدر پیتر شروع به اجرای جنگیری میکنه. در همانجا پیتر و دخترش که هر دو تحت تاثیر شیطان هستند جنگیری رو اجرا می کنند که باعث درد و رنج بسیاری برای دختر پیتر و بقیه شیاطین میشه. بعد از آن دختر پیتر به سوی پیتر میره و به او میگه که یا خدای داخلی خود را نجات بده یا بچه ها رو نجات بده. در واقع شیطان داخلی او به او گوشزد میزنه تا معامله کنه که معلم پیتر آن را برای او ممنوع کرده بود. اما اینجا فرصت دیگری برای فرار پیتر ویلیام نیست، بنابراین او معامله رو قبول میکنه تا بچه ها رو نجات بده. بعد از اینکه بچه ها کلیسا رو ترک میکنند شیطان از آنجا رفته و پیتر ویلیام روبروی دخترش است که حالا شیطان از او خارج شده و کاملا به حالت عادی برگشته است. سپس او دخترش را بیرون میاره و روز بعد نشان داده میشه که تمامی تعریفات برای پدر پیتر ویلیام است، چون او با توانایی خود بچه ها را نجات داده است. او با کشیش اعظم صحبت میکنه که ویدیوی خود را برای همیشه حذف کرده است و زمانی که او با پدر پیتر ویلیام صحبت میکنه چشمانش شروع به تغییر رنگ میکنه که کشیش اعظم متوجه این موضوع میشه که شیطان حالا درون پدر پیتر ویلیام است. بعد پدر پیتر میگه که من خدای داخلی خود را برای همیشه نابود کردم. ناگهان رنگ چشماش تغییر میکنه، اما این یک نشانه مثبت است، یعنی که درون او بخشی از خدا هنوز هم وجود داره. در پایان داستان نشان داده میشه که پدر پیتر ویلیام اکنون به شهر دیگری رفته است، جایی که صدایی از درونش میاد که دیگه نمیتونه شیطان رو کنترل کنه و به زودی آنها قصد دارند که بر دنیای کامل حکومت کنند. داستان این فیلم ترسناک در اینجا به پایان میرسه و امیدواریم که این داستان مورد پسند شما قرار گرفته باشه.